خلخالی چهره معروفی تو تاریخ معاصر ایرانه. قاضی دادگاه‌های اوایل انقلاب بود و حکم‌ها رو خیلی سریع صادر می‌کرد. اکثراً هم اعدام. خلخالی به اعدام‌های سریعش معروفه. خیلی از آدمایی که قبل از انقلاب مقامی داشتن و کارشون به دادگاه این روحانی افتاده دیگه زنده از اونجا بیرون نیومدن. اما بین کسانی که با حکم اعدام خلخالی اعدام شدن یکیشون نادیده مونده. خلخالی تو دادگاهش حکم مرگ آخوند رو هم صادر کرد. کسی که قبل از انقلاب تو رادیو برنامه‌های دینی هم داشت. چرا اعدام شد؟ این ویدیو رو ببینید تا موضوع رو براتون روشن کنیم. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. آخرین دوره این مجلس شورای ملی با انقلاب اسلامی متوقف شد. این مجلس 268 نماینده داشت و اعضاش روز 17 شهریور 1354 با انتخابات سراسری سر کار اومده بودن. از بین تمام این نماینده ها فقط یکیشون آخوند بود. غلام حسین دانشی که از آبادان به 24مین مجلس شورای ملی اومد. دانشی روحانی بود و با لباس آخوندی هم میرفت تو مجلس. اما وقتی تو تب و تاب انقلاب روحانیون علیه شاه بلند شدن، دانشی یه کار دیگه کرد. کاری که بعدها به خاطرش زندگیش رو از دست داد. غلام حسین دانشی سال 1315 تو آبادان به دنیا اومد. 39 ساله بود که نماینده مجلس شد. آدم ناشناخته ای هم نبود. مجری برنامه مذهبی تو رادیو بود و کم و بیش میشناختنش. درسته که آخوند بود اما شعاراش برای ورود به مجلس درباره زندگی و رفاه مردم بود، نه بالا بردن معنویت و ترویج احکام اسلام. دانشی تو مصاحبه‌اش میگفت که کار یه نماینده فقط خدمت به مردم و تلاش برای ساختن شرایط زندگی بهتر برای اوناست. به گفته اون این کار وظیفه هر فرد علاقمند به ایرانه. البته چون به شاه ایران علاقه زیادی داشت یا اقلن از حرفاش اینطور معلوم بود که علاقه داره، همیشه این علاقه به شاهنشاه رو هم در کنار نام ایران تو گفته‌هاش می آورد. این تصویری از غلام حسین دانشی تو آبادان مال وقتیه که همراه با تیمسار اسماعیل ریاحی چالشتری مدیر عامل شیلات جنوب ایران به بندر اروندکنار تو شهرستان آبادان رفته و وعده داده که قراره به صیادان این بندر 2 میلیون تومان وام داده بشه. این هم عکس دیگه ای از دانشی چند سال بعدشه. تو دادگاه خلخالی نشسته تا نوبت حرف زدنش برسه و بتونه از خودش دفاع کنه. چی شد که دانشی از اونجا به اینجا رسید؟ برای دونستن ماجرا باید به چند ماه قبل از بهمن 57 یعنی پیروزی انقلاب برگردیم. یعنی به اوایل دی ماه 57. وقتی محمد رضا شاه تصمیم گرفت تا شاپور بختیار نخست وزیر ایران بشه و بختیار هم شرط پذیرفتن نخست وزیری رو رفتن شاه از ایران اعلام کرده بود. علی امینی نخست وزیر سال 1340 تو خاطراتش گفته که رفتن شاه از ایران تصمیم خود شاه بوده و برای همین اواخر حکومتش دنبال آدم متعادل و میانه روی میگشت که قبول کنه بعد از رفتنش کشور رو اداره کنه. این پیشنهاد به خود امینی شده که قبول نکرده در نبود شاه نخست وزیر بشه، اما بختیار بعد از گرفتن پیشنهاد نخست وزیری از محمد رضا شاه اعلام کرده فقط در صورتی این کار رو قبول میکنه که شاه از ایران بره و از تصمیم ترک خاک ایران بر نگرده. به هر حال تو روزهای آخری که هنوز شاه تو ایران بود و بختیار هم در حال رایزنی بود، مصاحبه ای از غلام حسین دانشی نماینده آبادان تو تلویزیون پخش میشه که نشون میده به شدت طرفدار موندن شاه تو ایران بوده. این مصاحبه رو کامل ببینید. آیا شما از دولت آقای بختیار پشتیبانی خواهید کرد؟ دیدگاه‌های بختیار برای من هنوز نامشخص است. بختیار اگر شرط اساسی حکومتش را رفتن شاه بداند، من یکی از مخالفین سرسخت او خواهم بود. من نکته‌ای را تذکر می‌دهم که بختیار اگر اصرار به رفتن شاهنشاه بکند، هم مملکت می‌رود و هم بختیار می‌رود و هم ایران می‌رود. دانشی توی این گفتگو نشون میده که اعتقاد داشته با رفتن شاه
زمام کار از دست میره و به بختیار اخطار میده، چون نیروهای انقلابی خود اون رو هم قبول ندارن پایینش میارن. اما فقط این حرفها به تنهایی نبود که بعدها کار دست دانشی داد. دانشی چند ماه قبلش با سخنرانی تو صحن مجلس خشم طرفداران آیت الله خمینی رو زیاد کرده بود. ماجرا به پاییز سال 57 برمیگرده، وقتی بیانیه‌ای از آیت الله خمینی منتشر میشه و از نماینده های مجلس شورای ملی میخواد تا استعفا بدن و این مجلس رو تعطیل کنن تا مجلس انقلابی شکل بگیره. جعفر شریف امامی که تازه نخست وزیر شده بود و میخواست با روحانیون قوم حرف بزنه و بتونه اوضاع رو آروم کنه، با این بیانیه مخالفت کرد. تو مجلس هم چند نفری علیه این بیانیه حرف زدن، اما اونی که حرفاش خیلی به چشم اومد غلام حسین دانشی بود، کسی که با لباس آخوندی پشت تریبون رفت و خیلی تند علیه خمینی حرف زد. دانشی اعلام کرد که ما اجازه تعطیلی مجلس را نمیدهیم. بعد هم خطاب با آیت الله خمینی گفت به این یاوه‌گویی ها و حرکت خرابکاران در خیابان هم پاسخ میدهیم. دانشی تو روزای منتهی به انقلاب به شدت از شاه دفاع میکرد. وقتی روز 26 دی ماه محمد رضا شاه سوار بر هواپیما ایران رو ترک کرد و مردم خوشحال به خیابونا اومدن، بعضی از نماینده های مجلس استعفا کردند تا با مردم همراه بشن. اما دانشی همچنان به مجلس میرفت و تو گفتگویی هم اعلام کرده بود که هرگز از جایگاه نمایندگی مردم استعفا نمیکنه. روز 8 بهمن ماه 1357 غلام حسین دانشی سوار پژو سبز رنگی بود که تو خیابون تهران نوی تهران، یعنی دماوند امروز، موتورسواری نزدیکش میشه. 2 نفر سوار این موتور هستن که نفر عقب 3 گلوله به سمت دانشی شلیک میکنه. ترور ناموفق از کار در میاد و فقط یکی از گلوله ها به کتف دانشی میخوره و زخمیش میکنه. دانشی رو به سرعت به بیمارستان میبرن و دکترها تو اتاق عمل گلوله رو از کتفش در میارن و به این ترتیب دانشی از این ترور جون سالم به در میبره. اما این ترور کار کی بود؟ تو اون سالا انجمن اسلامی دانشوران اهواز گروهی سیاسی به نام موحدین شکل داده بود که کارشون پخش کردن بیانیه های خمینی بود و دعوت مردم به قیام اسلامی. اعضای اصلی این گروه تو مراسم عاشورای سال 54 به دست ساواک دستگیر شده و 50 روز بعدش آزاد شده بودن. این اعضا بعد از آزادی تصمیم میگیرن تا حرکت مسلحانه را شروع کنن. اعضای گروه موحدین برخلاف بقیه جنبش‌های مسلحانه اون زمان با مراجع و روحانیت رابطه عمیقی داشتن. اونا کم کم تونستن نیروها رو تو کرمان، تهران و قم هم جذب کنن و دامنه موحدین رو گسترده تر کنن. اعضای گروه چند اقدام مسلحانه مهم هم انجام دادن. مثلا ترور سپهبد جعفریان فرماندار نظامی خوزستان، حمله به قرارگاه شماره 2 فرماندار نظامی اهواز، ترور پل گریم مستشار آمریکایی و ترور غلام حسین دانشی نماینده آبادان تو مجلس شورای ملی. سید حسین علم‌الهدی یکی از اعضای اصلی گروه موحدین بود، کسی که بعد از انقلاب روز 16 دی ماه 59 تو هویزه شهید میشه. علم‌الهدی روز ترور دانشی یعنی 8 بهمن 57 ترک موتور یکی از اعضای موحدین به اسم هادی کریمی نشسته و گلوله ها رو به سمت دانشی شلیک کرده بود. اون بلافاصله بعد از ترور دانشی با روزنامه های اطلاعات و کیهان تماس میگیره و این بیانیه رو میخونه. بسم الله قاسم الجبارین، هر کس بخواهد در روند انقلاب اسلامی و انجام فرامین روح الله خمینی سد راه حزب الله شود، باید هلاک شود. امروز دانشی که یک روحانی دغل و خودفروخته بود و نقش عروسک را در مجلس شورای ملی بازی میکرد، مورد خشم و غضب فرزندان روح الله خمینی قرار گرفت. این حرکت ما هشداری است به کلیه نمایندگان شورای ملی که در صورت تعطیل نکردن مجلس آنها نیز دچار چنین سرنوشتی خواهند شد. زیرا رهبرمان فرمودند مجلس باید تعطیل شود. نصر من الله و فتح قریب. 4 روز بعد از این ترور آیت الله خمینی به ایران برمیگرده و روز 22 بهمن 57 هم انقلاب اسلامی پیروز میشه. غلام حسین دانشی از جمله افرادیه که دستگیر میشه.
تا اواخر سال 57 که روزنامه ها خبر اعدامش رو همراه با 11 نفر دیگه منتشر میکنن. چهره سرشناس این 12 نفر اعلام شده سپهبد نادر جهانبانی، خلبان مشهور ایرانی و بنیانگذار و سرپرست تیم آکروژت تاج طلایی بود. توی این عکس نادر جهانبانی رو تو ردیف اول دادگاه میبینید. غلامحسین دانشی هم تو ردیف دوم پشت سرش نشسته. این هم عکسی از همون دادگاهی که دانشی رو در حال دفاع از خودش نشون میده. صادق خلخالی قاضی این دادگاه از دانشی پرسید که چرا وقتی خمینی دستور داد مجلس شورای ملی تعطیل بشه استعفا نکردی؟ دانشی گفت نمیتونسته این کارو بکنه. گفت اگه میخواستم از مجلس استعفا کنم ساواک من رو میکشت. دانشی تو دادگاه گفت که حتی نمیتونسته جزو گروه مخالفین دولت در مجلس باشه، چون مخالفین دولت تو مجلس به دست خود دولت انتخاب میشدن تا علیه دولت حرف بزنن. به هر حال این دفاعیه نتونست جون غلامحسین دانشی رو نجات بده. نیمه شب 22 اسفند ماه 57 به همراه 11 نفر دیگه تو زندان اوین مقابل جوخه آتش قرار میگیره و تیربارون میشه. به این ترتیب تنها آخوند حاضر تو آخرین مجلس شورای ملی ایران به حکم انقلاب اسلامی تیربارون و کشته میشه. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفا نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.